سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. من حامد کرباسی هستم و این قسمت اول بررسی کتاب Design in Data Intensive Applications اثر مارتین کلمن است. این کتاب به جرئت یکی از بهترین کتاب‌های حوزه مهندسی نرم افزاره. من خودم شخصا تجربه خیلی خیلی خوبی باش داشتم، دید خیلی خوبی به من داد تو این حوزه و از اونجایی که منابع فارسی نوشتاری یا بصری خوبی براش ندیدم، گفتم شاید بهانه خوبی باشه مجموعه ویدئویی براش درست بکنیم و این کتاب رو به زبان فارسی بررسی بکنیم. شاید خیلی که تو این حوزه هستن بتونن ازش استفاده بکنن. توی قسمت اول ما در این مورد صحبت میکنیم که این کتاب کلا اصلا فصلهای مختلفش چی میخواد بگه و ما چیا میخوایم بگیم. از اونجایی که کتاب یه مقداری دید تئوری داره، ما سعی میکنیم یه مقدار دید عملی هم بهش بدیم و از تجربیات خودمون هم بگیم متناسب با اون تئوری که کتاب بحث میکنه. نکته بعد اینه که شاید شما اصلا خودتون با دیدن این ویدیوها علاقه‌مند شدید، خواستید کتاب رو تکستش رو بگیرید و با جزئیات خیلی بیشتری مطالعه بکنید که من خیلی پیشنهاد میکنم که این کار رو هم انجام بدید. بریم ببینیم که این کتاب در مورد چیه و بیشتر باهاش آشنا بشیم. اوکی، کتاب Design Data Intensive Applications اثر مارتین کلپمن. این کتاب دوستان سال 2017 توسط انتشارات اورایلی منتشر شده و همون موقع هم تاپ سلینگ بوک شد توی حوزه دیتابیس و دیتا پروسسینگ و ریتش هم در حال حاضر در آمازون 4.8 و در گودریز 4.7 هست. کسایی که توی این حوزه کلا کتاب زیاد مطالعه میکنن خوب میدونن که این ریت واقعا ریت بالاییه برای یک کتاب حوزه مهندسی نرم افزار و واقعا هم اوورریتد نیست، واقعا به حق عددی که دریافت کرده به نظرم. نویسندش کیه؟ آقای مارتین کلپمن. ایشون توی اوپن سورس پراجکت های مختلفی کار کرده. اتومرج، آپاچی اورو، آپاچی سابزا پروژه هایی بودن که ایشون به صورت مستقیم توشون دخیل بوده و ایشون استارتاپ های رپورتیو که بعدا در سال 2012 توسط لینکدین اکوایر شد رو در واقع توش کوفاندر بوده و گوت استیت که بعدا توسط ردگیت در سال 2009 اکوایر شد رو باز دوباره ایشون دخیل بوده داخلش. سابقا ایشون ریسرچ فلو بوده در دانشگاه تیمونیخ و الان ایشون اسوسییت پروفسور در دانشگاه کمبریج در حوزه کامپیوتر سکیوریتی اند پرایوسی. اما بریم ببینیم فصل‌های مختلف این کتاب در مورد چی هست. فصل اول این کتاب در رابطه با reliable, scalable and maintainable applications هست. یه مقداری کلاً در رابطه با اینه که اپلیکیشن هایی که ما ازشون صحبت میکنیم که الان دیگه در حال حاضر دیتا اینتنسیو شدن، تحت حجم زیادی از دیتا دارن قرار میگیرن و حجم زیادی از دیتا رو در واقع دارن سرو میکنن. مفهوم پایه‌ای این که یک اپلیکیشن میتونه ریلایبل باشه یا اسکیلبل باشه یا مینتینبل باشه رو صحبت میکنه و این پایه‌ای میشه برای اینکه رویکردهایی که بعد از این اعمال میشه در جهت چی هست و ما وقتی حرف از ریلایبلیتی و اینجور چیزا میزنیم مفهومش چیه. فصل اول و چپتر اول در این مورد. کتاب کلا 12 تا فصل داره و 3 تا پارت داره که فصل اولش اینه. چپتر 2 کتاب در رابطه با دیتا مدل ها و کوری لنگویج ها هست که در رابطه با ریلیشنال مدل ها در مقابل داکیومنت مدل ها در واقع صحبت میکنه. کوری لنگویج های مختلفی که توی دیتا استفاده میشن که یکیش در واقع SQL هست رو صحبت میکنه و بعد از این در واقع گراف لاک دیتا مدل ها رو صحبت میکنه که دیتا مدل های حوزه گراف ها هستن. این میشه در رابطه با فصل دوم کتاب. فصل سوم کتاب کلا میره وارد حوزه استوریج و ریتریوال میشه. اینکه شما یک دیتایی رو الان میخوای روی استوریج نگهداری بکنی، به چه مدلی میتونی این کار رو انجام بدی که بعداً میخوای بری این دیتا رو بخونی. اینجاست که ما خیلی با مفاهیم ایندکس ها بیشتر آشنا میشیم و حالا از هش بگیرید تا LSM3 و B3 ها که دو مدل اصلی ایندکسینگ هستن که در دیتابیس های مختلف دارن استفاده میشن. بعد از این وارد بحث ترانزکشن پروسس ها یا آنالیتیکس ها میشه و در آخر این فصل هم در رابطه با کالم ریتن استوریج ها صحبت میکنه که امروزه هم در بحث آنالیتیکس ها خیلی خیلی استفاده داره. کسایی که از دیتابیس های کلیک هاوس یا اسنوفلیک استفاده میکنن این قسمت خیلی خیلی میتونه به کارشون بیاد. کلا این بخش دید خیلی خوبی به شما میده اینکه به دیتابیس ها که اون پشت چطوری دارن دیتا رو ذخیره میکنن.
فصل چهارم در رابطه با انکودینگ ها هست و اینکه شما کلا دیتایی رو که میخوای ترانسفر بکنی یا حالا نگهداری هم که میخوای انجام بدی، این دیتا به چه شکلی باید انکود بشه و بعد دیکود بشه. جیسون، ابرو و پروتوباف اصلی ترین مباحثی هستن که تو این قسمت در موردشون صحبت میشه و مدل اینکه شما این دیتا هایی که حالا بین سرویس های مختلف میخواد رد و بدل بشه که ما به اسم REST API میشناسیم یا RPC و gRPC میشناسیم و همچنین مسیج پاسینگ که در بروکرها استفاده میشه در دیزاین های مسیج دریون، تو این قسمت در موردش صحبت میشه. این تیکه کلا میشه پارت اول. پارت دوم فصل پنجمش در فصل اول از پارت دوم که فصل پنجم از کتاب هست بحث رپلیکیشنه. اینکه کلا شما در واقع توی دیتابیس های مختلف یا در بروکر ها میبینید که مبحث رپلیکیشن وجود داره. بحث سینگل لیدر، مالتی لیدر و لیدرلس رو در واقع مطرح میکنه، این که اصلا چرا شما باید از رپلیکیشن استفاده بکنین یا نکنین و مدل های مختلف رپلیکیشن چی هست رو در این بخش در مورد صحبت میکنه. فصل ششم پارتیشنینگ میشه که حالا اسامی مختلفی که ما میشناسیم پارتیشنینگ یا شاردینگ رو اینجا در مورد صحبت میکنه. مدل‌های مختلف مثل پارتیشن کردن کی ولیو دیتا ها و پارتیشنینگ و سکندری ایندکس ها، ریبالانس کردن پارتیشن ها و ریکوست راوتینگی که در اثر پارتیشنینگ اتفاق میفته تو این فصل در مورد صحبت میشه. فصل هفتم ترانزکشن ها هستن که کلن کانسپت اسید که یکی از مهمترین کانسپت های مهندسی نرم افزاره در این مورد صحبت میشه. حالا کلن مفهوم اتمیسیتی، کانسیستنسی، آیزولیشن و durability چهار پایه اصلی تشکیل دهنده اسید در این بخش در واقع در مورد صحبت میشه. جزو طولانی ترین بخش های کتاب فصل 7 و اینکه خود آیزولیشن میتونیم بگیم در بین این چهار بخش اصلی ترین بخشیه که این کتاب بهش میپردازه. واقعیت هم اینه که شما توی اسید بیشترین چیزی که در موردش مقاله داده شده و بیشترین چیزی که در موردش صحبت شده آیزولیشن و اینکه حالا از قوی ترین مدل آیزولیشن تا ویک لول هاش رو در واقع در موردش صحبت میکنه و در آخر هم میره سراغ سریالیزیبیلیتی که اونجا هم یکی از بخشای مهمیه که بهش میپردازه. فصل هشتم و بخش که بخش آخر در واقع، البته بخش فصل 9 میشه بخش آخر، بخشی که مونده به آخر پارت 2 میشه، یک نگاه کاملا بدبینانه داره به همه سیستم ها و مشکلاتی که کلا توی دیستریبیوتد سیستم اتفاق میفته. یعنی در تمام سیستم هایی که توزیع شده هستن ما عموما ممکنه که یک نگاه خیلی خوشبینانه داشته باشیم و غافل باشیم از اینکه اتفاقات بد مختلفی ممکنه رخ بده و توی این بخش از این صحبت میکنه که چه اتفاقات بدی میتونه رخ بده، فالت ها و فیلیر ها و پارشیال فیلیر ها چطور اتفاق میافتن، شما همیشه نمیتونید به نتورک اعتماد بکنید، توی نتورک به در شبکه چه جور اتفاقاتی میتونه بیفته و از اون مهمتر کلاک ها هستن که خیلی وقتا ما به کلاک ها خیلی راحت اعتماد میکنیم توی سیستم هامون. صحبت از این میشه که خود این کلاک ها چجور اتفاقاتی ممکنه براشون بیفته. همونطور که گفتم یک نگاه خیلی بدبینانه ای داره، ولی واقعیت اینه که نگاه اتفاقا خیلی هم واقع بینانه است، به خاطر اینکه در محیط واقعی و پروداکشن کاملا رخ میده و شما اگر به اونها دقت نکرده باشین منجر به دیزاستر میشه. فصل 9 باز دوباره یکی از فصل‌های طولانی کتاب، بخش کانسیستنسی و کانسنسوس هست. کلا اینکه گارانتی کانسیستنسی ها چطور اتفاق میفته، مفهوم لینیاریزابیلیتی چی هست. این بخش از اون بخشایی که شما همیشه میشنویم وقتایی که معمولا رپلیکیشنی داریم یا دیتاهایی که میخواد سینکی اتفاق بیفته در یک سیستمی بین رپلیکاهای مختلف. مفهوم اینه که این مفهوم کانسیستنسی رو در واقع تشکیل میده و این بخش مختصا در این مورد صحبت میکنه. اوردرینگ گارانتی ها چطور اتفاق میفتن، اوردر اتفاقاتی که در یک سیستم و ایونت هایی که اتفاق میفته اوردرشون چطور رعایت میشه صحبت میشه و اینکه خب ترانزکشن ها اگه بنا باشه اونها هم توزیع شده باشن، دیستریبیوتد باشن، چه اتفاقی براشون میفته. فصل 10 کتاب که در واقع وارد پارت 3 میشه بحث کلا پروسسینگ میشه، بحث بش پروسسینگ میشه که ما حالا اینجا یه مقداری شروع این بخش از بحث پایه‌ای بش پروسسینگ در سیستم های یونیکس بیسد خود لینوکس. بخش بعدیش وارد مپ ریدیوس میشه و کلا به هدوپ در واقع میپردازه و بخش سومش به
بیانتر از مپ ریدیوس و یه مقدارم نگاهش به اسپارک و اینها میشه، آپاچی اسپارک و این حرفا. بنابراین اگر شما علاقه‌مند باشین به بچ پروسسینگ هایی که توسط هدوپ، مپ ریدیوس ها و اسپارک اتفاق میفته، میتونید این بخش رو مطالعه کنید. و بخش 11، فصل 11 در واقع استریم پروسسینگ میشه که اون هم پایه اصلی دیگه کلا پردازش ها هست و اینکه کلا ترانسمیت ایونت استریم ها به چه شکلی هست، دیتابیس ها چطور میتونن نقش ایفا کنن در این قضیه. اینجا یه مقداری شما اگر علاقه‌مند باشین به ابزارهای مثل آپاچی فیلینگ ها اینها و حالا تو خود اسپارک هم البته ما استریم استفاده میکنیم یا در توسط بروکرهای مثل کافکا هم اتفاق میفته، میتونین این فصل رو دنبال بکنید. و بالاخره فصل آخر کتاب، بخش آخر از فصل پارت 3، یه مقداری نگاهی به آینده داره و صد البته که در نگاهش به آینده از اونجایی که کتاب مال سال 2017 هست، ما هم یه مقدار تلاش میکنیم که با الان یه مقداری الاینش بکنیم و ببینیم که نگاه الان به چه شکلیه. اینها فصل‌هایی هستن که در واقع کتاب بهشون در واقع پرداخته. نکته که وجود داره، اول از همه همونطور که در شروع ویدیو هم گفته شد، تلاش ما کاملا بر این هست که در واقع این کتاب از اونجایی که یه مقدار دید تئوری داره و مقالات مختلف رو بررسی میکنه، ما علاوه بر حفظ اون دید تئوری و گفتن اون چیزی که نویسنده در واقع اشاره کرده، تلاش میکنیم دید عملی هم بهش بدیم. یعنی ببینیم در عمل و در محیط پروداکشن یه مقدار سعی میکنیم کامندهای مختلف بذاریم، ابزارهای مختلف رو بیاریم جلومون و ببینیم اون مبحثی که ازش صحبت شده در عمل واقعا چطوری خودش رو نشون میده. یعنی اگر حرف از رپلیکیشن زده میشه توی دیتابیس های مختلف، واقعا رپلیکیشن چطوریه، واقعا ستاپ میکنیم رپلیکیشن رو بیاریم بررسیش کنیم، یا پارتیشنینگ رو واقعا توی دیتابیس های مختلف مثلا مونگودیبی میاریم و بررسی میکنیم که یه مقدار دید عملیه هم بیشتر خودش رو نشون بده. یه سری تمارین رو من آخر هر کدوم از این بخش ها میگم برای کسایی که علاقه دارن خودشون برن بیشتر درگیر بشن. شاید این تمارین به شما هم کمک بکنه برای اینکه شما هم بیشتر درگیر بشید و درک بهتری داشته باشین از این مطالبی که ما اینجا داریم در موردشون صحبت میکنیم. و بالاخره در واقع نکته آخری که میخوایم در این قسمت در مورد صحبت بکنیم اینه که واقعیت اینه که این کتاب پایه و اساس اون ساختمون هایی که ما امروزه داریم ازشون استفاده میکنیم. چجوری؟ اینجوریه که ما الان ابزارهای مختلفی رو درگیریم. ما برای دیتابیس خیلی راحت میریم ماریو دی بی یا مای اس کیو ال، پوستگر اس کیو ال رو برمی‌داریم میریم ستاپ میکنیم، یا ممکنه ستاپ شده باشه ما خیلی راحت میریم ازشون استفاده میکنیم. بروکر راحت میریم کافکا و رابیت ام کیو اینها رو ستاپ میکنیم استفاده میکنیم. از آپاچی اسپارک و فیلینگ ها اینا به عنوان ابزارهای پردازشیمون استفاده میکنیم. تو سرچ به عنوان سرچ انجین الاستیک سرچ رو برمی‌داریم میاریم استفاده میکنیم. اینا همه نماهایی هستن که ما الان داریم میبینیم، ولی اینکه اون پشت دقیقاً چه اتفاقی داره میفته، واقعیتش اینه که یک پایه‌های مشترکی وجود داره که همه این ابزارها از اون پایه‌های مشترک دارن استفاده میکنن و این کتاب دقیقاً به اون پایه‌ها داره اشاره میکنه. مفاهیم مشترک پشت همه این ابزارهاست و اینها روی اونا سوارن و درک عمیق ما از این مفاهیم کمک خیلی بزرگی میکنه توی دیزاین هایی که داریم انجام میدیم. یعنی به عنوان یک نفری که داخل در مهندسی نرم افزار مشغوله، در انتخاب های ما اولین قدم اینه که خیلی کمک میکنه. یعنی شما خیلی بیشتر به شما کمک میکنه که شما متوجه بشین که اوکی من الان دارم میرم فلان ابزار استفاده میکنم، الان که دارم میرم از این ابزار استفاده میکنم این دقیقاً چی کار داره میکنه، چه اتفاقی اون پشت داره میفته، من اصلا چرا برم پوستگرس استفاده بکنم ماریو دی استفاده نکنم، یا برعکس چرا خیلی وقتا توی هیوی رایتی که مثلا فرض کنید من اومدم یه اپلیکیشنی دارم استفاده میکنم، این هیوی رایت سنگینی داره بشه انجام میشه، چرا پرفورمنس این ابزار این دیتابیس از فلان دیتابیس بهتره؟ دلیل اصلیش چیه؟ اگه احیانا برعکس من دارم رید سنگینی روی دیتابیس هم انجام میدم، احتمالاً بهتره از کدوم ابزار استفاده بکنم، از کدوم دیتابیس استفاده بکنم. دلیل این انتخابم چیه؟ پس یه بخشش اینه که شما هم در دیزاین به شما خیلی کمک میکنه، هم درک خیلی بهتری به شما میده در ابزارهای موجودی که الان دارین استفاده میکنین. همین که
شما پس برای در یک محیط پروداکشن قرار گرفته باشین، همین الان آلردی در یک محیطی که تحت لود سنگینی داره کار میکنه، اگر اتفاقات عجیب غریبی میفته شما خیلی بهتر به شما کمک میکنه که دید پیدا کنی که اون اتفاق منشأش از چی بوده و در نهایت به این کمک میکنه که شما ابزارهایی که میارین بالا یا ستاپ میکنین به عنوان یک مهندس نرم افزار ابزار واقعا قابل اعتماد تری باشه و حرفه‌ای‌تر در واقع اون ابزار ستاپ شده باشه. اوکی، برگردیم به کتاب، بریم سراغ این که یه مقداری ببینیم که جلوتر فصل اول چی میگه. تا اینجا اینتروداکشن در واقع در مورد خود کتاب بود. بریم بپردازیم به این که فصل اول چی میگه. Reliable, Scalable and Maintainable Applications.